سلام و همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم خدا براتون اتفاقهای خوب و خوش رقم بزنه و دلتون از شادی لبریز بشه. و این رو بدونید شجاعت واقعی زمانی هست که شما با وجود اینکه میدونید ممکنه بعد از شروع کردن یک کار و یک اتفاقی زمین بخورید، اما باز هم قدم برمی‌دارید و اون کار رو شروع می‌کنید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، فرزند، ازدواج، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. ای خرم از فروغ رخت لاله زار عمر، بازآ که ریخت بی گل رویت بهار عمر. از دیده گر سرشک چو باران چکد رواست، کاندر غمت چو برق بشد روزگار عمر. این یک دو دم که مهلت دیدار ممکن است، دریاب کار ما که نه پیداست کار عمر. تا کی می صبوح و شکر خواب بامداد، هوشیار گرد هان که گذشت اختیار عمر. دی در گذار بود و نظر سوی ما نکرد، بیچاره دل که هیچ ندید از گذار عمر. اندیشه از محیط فنا نیست هر که را، بر نقطه دهان تو باشد مدار عمر. در هر طرف ز خیل حوادث کمینگهی است، زان رو عنان گسسته دواند سوار عمر. بی عمر زندم من و این بس عجب مدار، روز فراق را که نهد در شمار عمر. حافظ سخن بگوی که بر صفحه جهان، این نقش ماند از قلمت یادگار عمر. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در قالب مضامین عاشقانه سروده شده و حافظ با مخاطب قرار دادن معشوقش عمر خودش رو به لاله‌زاری تشبیه میکنه که اگر فروغ و روشنایی داره از وجود معشوق هست و الان که ازش دور هست بهار عمر حافظ فنا شده. به همین خاطر از معشوق میخواد که برگرده و در این راه اشک میریزه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه شما به خواسته خودتون میرسید، اما در صورتی که به این نکات توجه بکنید. از فرصتی که الان در اختیارتون هست استفاده کنید و باید از خیال پردازی دوری بکنید و به عمل رو بیارید، به عمل کردن چیزهایی که در ذهنتون هست. نسبت به گذشته باید تلاش بیشتری از خودتون نشون بدید و سعی کنید تمام وقتتون رو صرف انجام کارهایی بکنید که بیهوده نیستن و در راه انجام هدفتون باشه. در زندگیتون به شادی و آرامش احتیاج دارید. این شادی و نشاط باید توسط خودتون مهیا بشه و با داشتن یک برنامه منظم، با دوری کردن از افکار بیهوده، با فکر نکردن، با غرق نشدن در گذشته میتونید این شادی و آرامش رو در زندگیتون برای خودتون فراهم بکنید. دوستان، حافظ میگه اگر میبینید عمرتون درگذره و تا الان به فکر آینده‌تون نبودید و همیشه با حوادث و اتفاقات در جنگ بودید، اما از الان به بعد تصمیم بگیرید به یک فرد دیگه خودتون رو تبدیل بکنید. هر کاری انجام بدید که آیندگان از شما به نیکی یاد بکنن. و حافظ میگه تا کی کار امروز رو به فردا موکول میکنید؟ بهتره از خواب شیرین غفلت بیدار شید. واقعا کسی از فردای خودش مطمئن نیست. نمیدونیم که چه حادثه هایی در انتظار ما هستن.
و جوری باید امروز رو زندگی بکنید که انگار فردایی در کار نیست و از زندگی امروزتون باید نهایت استفاده و لذت رو ببرید. دوستان اگر نیت احساسی داشتید، حافظ میگه طرف مقابلتون به شدت به شما علاقه‌مند هست و نیتی که دارید برای شما به مرحله اجرا میرسه، اما باید کمی صبر و حوصله داشته باشید. از اونجایی که شما شخصی منطقی و درست کار هستید، خداوند همیشه حواسش به شما هست، پس بهتر به خدا توکل بکنید، صبوری بکنید، چون در نهایت به نفع هر دوی شما هست این صبر. در بیت 7 که حافظ گفته در هر طرف ز خیل حوادث کمینگهی است، زان رو عنان گسسته دواند سوار عمر، میگه پیشامدها و اتفاقات ناگوار انقدر زیاد هست که انگار در هر طرف برای گرفتن جون ما انسانها پنهان شدن این اتفاقات و از این جهت اسب عمر افسار گسیخته و با شتاب حرکت میکنه تا حوادث به اون دست پیدا نکنن. و در بیت آخر هم که گفته حافظ سخن بگوی که بر صفحه جهان، این نقش ماند از قلمت یادگار عمر. ای حافظ حرفی بزن که در این دنیا فقط همین یادگار از زندگی باقی میمونه. شعری بنویس که در عالم کائنات تنها همین اثر باقی میمونه. و در این بیت واقعا داره به این موضوع اشاره میکنه که تنها چیزی که از ما انسانها باقی میمونه یاد و نام نیک هست. ما ذره‌ای از مال و ثروتی که تمام عمرمون در پی به دست آوردنش هستیم، در پی اضافه کردنش هستیم و خیلی از ما آدم‌ها سر این مال و ثروت دعواها و جر و بحث‌های زیادی راه میندازیم و رو قرار نیست با خودمون ذره‌ای از این مال و ثروت رو به اون دنیا ببریم و بهترین چیزی که از ما به یادگار میمونه همین نام نیک هست. دوستان حافظ میگه در آینده نزدیک با یک شخص کاردان، با یک شخص درست ملاقات میکنید که این ملاقات در واقع موجبات پیشرفت شما رو فراهم میکنه. و حافظ داره میگه اگر در محل کارتون یا در بین نزدیکانتون شخصی بلند قد، سفید روی، با موی خرمایی و بینی کشیده وجود داره و نسبت به رفتارش یک مقداری حساس هستید، بهتر حساسیتتون رو بیشتر بکنید، چون این شخص کسی هست که به شما حسادت میکنه و در پی ضربه زدن به شما هست. از سختی های زندگیتون شکایت نکنید، چون تا زمانی که سختی نباشه آسایش معنا پیدا نمیکنه. چیزی که خداوند به شما داده بهش قانع باشید، همونطور که گفته شد شاد زندگی بکنید که بعد از هر سختی آسایشی برای شما فراهم میشه و به کوری چشم دشمنان و بدخواهانتون به موفقیت‌های بزرگی میرسید. اما یادتون باشه که هیچ وقت مغرور نشید. دوستان اگر نیت تحصیلی داشتید یا نیت مهاجرت برای تحصیل داشتید، حافظ بهتون توصیه میکنه که در این راه دقتتون رو افزایش بدید، حتما فعالیت داشته باشید و تلاشتون رو توی این مورد زیاد بکنید و نگران این موضوع نباشید، موفقیت براتون حاصل میشه. اگر نیت خرید و فروش داشتید، باید بگم خرید براتون سودآوره، اما برای فروش بهتر کمی دست نگه دارید. برای تغییر شغل و تغییر مکان هم باید بگم بهتر عجله نکنید، چون با این تغییر خیلی شرایطتون تفاوت زیادی با قبل نداره و بهتره به یک موقعیت بهتر موکول بکنید این تغییر مکان و تغییر شغلتون رو که حداقل باعث پیشرفت شما بشه. در آخر هم حافظ میگه در مورد نیتی که داری تا اندازه‌ای، تا حدودی مقدماتش فراهم شده و رفته رفته نتایج صبر و تلاشتون رو میگیرید. جای نگرانی نداره برای شما این نیت
و اگر میخواید زندگی سعادت بخش و شادی آفرینی داشته باشید، بهتره در مورد دوستانتون و افرادی که با اونها نشست و برخاست میکنید تجدید نظر بکنید. چون رفته رفته عادتها و رفتارهای اونها در شما تأثیر میذاره، منعکس میشه و به مرور زمان شما هم به یکی از اونها تبدیل میشید. پس اگر دنبال یک زندگی سعادتمند هستید، بهتره با آدمهایی رفت و آمد بکنید، با آدمهایی نشست و برخاست داشته باشید که شما رو به پیشرفت تشویق بکنن، شما رو به پیشرفت کردن سوق بدن، هدایت بکنن و بهتون کمک بکنن که به ایده ها و هدف هایی که در ذهنتون هست برسید. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید. مثل همیشه لازم میدونم سپاسگزاری و قدردانی خودم رو به همه شما عزیزان که وفادارانه از این کانال حمایت میکنید ابراز کنم. ممنونم که با لایک ها و کامنت های انگیزه بخشتون برای ادامه این راه و ادامه این مسیر به من انرژی مثبت میدید. ازتون ممنونم و به خدای بزرگ میسپارمتون.